نینا یه زن موفق بود. زندگی مرفهی داشت. هیچ دشمن یا درگیری خاصی تو زندگیش دیده نمیشد. فقط مثل خیلیای دیگه دنبال این بود که توی اوقات فراغتش بتونه پول بیشتری در بیاره. شاید یه شروع تازه، یه امید کوچیک وسط روزمرگی‌هاش. تا اینکه یه روز تابستونی خیلی تصادفی با یک نفر آشنا میشه. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم. اگر که ترو کرایم و داستانهای مستند جنایی رو دوست دارید میتونید همین الان چنل رو سابسکرایب کنید. و بچه‌ها قبل از اینکه بریم سراغ پرونده امروز یه چیز خیلی مهمی میخوام بهتون بگم. من چند روزه برام یه مهمون اومده و ببینید کی اینجاست و کی میخواد امروز تو پرونده با ما باشه. چند روز مامان اومده پیشم و ببینید رسما در باسن من عروسیه. امروز چارلی نداریم به خاطر اینکه دیگه چارلی با مامان با هم رو مبجا نمی‌شدن، ولی تا آخر پرونده مامان با همونه. امروز می‌خوایم سفر کنیم به روسیه. پرونده در روسیه در جریانه. نینا الکسیونا کوزمینا یک زن 67 ساله بود. توی شهر کریسنایافسک در روسیه. نینا ریتایرد شده بود اما اصلا شبیه کلیشه‌ای که ما از خانمای میان سال ممکنه توی ذهنمون داشته باشیم نبود. برعکس پر انرژی، سرحال، مرتب و همیشه شیک پوش بود. همیشه به خودش میرسید، ماساژهای لاکچری میگرفت، هر چند وقت یه بار میرفت برای خدمات پوستی و زیبایی و هیچ وقت از خرج کردن برای لباسهای قشنگ دریغ نمیکرد. نینا یه زن موفق و با پرستیژ بود. از همون اوایل دهه 90 میلادی اولین کسی بود که توی شهری که بودن یک تجارت جالب را انداخت که توی اون شهر اون زمان نو بود. یه بیزنس مخصوص پیدا کردن پارتنر عشقی، جایی که آدمای تنها میرفتن تا براشون شریک زندگی پیدا کنه. توی دهه 90 روسیه همچین بیزنسی خیلی تازه و خاص بود، چون ببینید اینترنت و اپلیکیشن‌های آشنایی هنوز وجود نداشت و نینا عملاً نقش یک مچ میکر رو داشت، کاری که اون موقع‌ها نه تنها جواب بود بلکه باعث شد نینا بسیار معروف شه. نینا اسمارت بود، یه جور حس درونی داشت که میفهمید چه آدمی به درد چه آدم دیگه‌ای میخوره و کی به قول خودمون جفته یکی دیگه است. بعضیا میگفتن این فقط تالنتش نیست، نینا یک جور حس شیشم داره. نینا دقیقاً جای درستی رو پیدا کرده بود، جایی که میتونست هم به بقیه کمک کنه، هم خودش حسابی پول در بیاره و انصافاً هم خوب پولی در آورد از این بیزنس. خیلی زود نینا به یکی از چهره‌های شناخته شده شهر تبدیل شد. ازش دعوت می‌کردن بره تو برنامه‌های تلویزیونی محلی، اونم با خوشحالی میرفت و با اعتماد به نفس کامل کارش رو توضیح میداد که چطور میشه موفق بود، چطور میشه یک زن بالای 50 سال هنوز هم ازدواج کنه، چطور یک زن باید به خودش اهمیت بده، چطور باید موفق باشه. محبوبیت آژانس ازدواجش روز به روز بیشتر میشد و مشتریاش فقط آدمای سن بالا نبودن، آدمای جوونم میومدن سراغش. بیزینسش خیلی خوب داشت میچرخید و نینا واقعا تبدیل شده بود به یک برند. یه حالتی بود که توی شهر هر کس تنها بود و میخواست یک پارتنری چیزی پیدا کنه همه نینا رو بهش معرفی میکردن. تا برسیم سال 2006 که نینا یک کار جدید دیگه میکنه، یک کاری که اون کارش همون زمان خیلی نو بود و میشه گفت توی روسیه کسی تا اون زمان جرئت نکرده بود همچین کاری را بندازه. یه آموزشگاهی باز میکنه به اسم مدرسه گیشاهای سیبری. البته توی ژاپنی اصلش گیشا میگن. آره توی فارسی گیشا هم میگن، بعضیا که حالا خیلی اهل مطالعه هستن میگن همون گیشا. بعد این حالا گیشا یا گیشا همون ژاپنیان چی یه داستانی داشت به سکس ورکرها میگفتن، یه همچین چیزایی تو ذهنم. اینا سکس ورکر نیستن قاعدتاً، یه قشر خاصی هستن که تربیت میشن که به آقایون خدمات بدن، سرویس بدن، حالا یا مشاوره مثلا برای کارشون یا مشاوره برای زندگیشون. حالا ممکنه سکس هم جزو برنامه‌هاشون باشه ولی صرفاً سکس ورکر نیستن. یعنی یه گیشا باید تمام مهارت‌های لازم رو داشته باشه، مهارت‌های فایننس رو بلد باشه، مهارت‌های زندگی رو بلد باشه، شناخت کامل از یک آقا رو بلد باشه. و اصلا توی خود ژاپن مدارس مختلف دارن، گیشاها بازنشستگی دارن، حقوق میگیرن. حالا البته من میگم یه کتاب خوندم خاطرات یک گیشا که همه اینا توی اون نوشته شده بود. مامان کتاب میخونه ها، یعنی کتابو میجوه.
آره خلاصه نینا هم یه همچین آموزشگاهی باز کرد و تقریبا هم یه همچین چیزایی توی اون آموزشگاه آموزش میداد. آموزشاش 28 ساعت طول میکشید و شامل همه چیز بود، از هنر اغواگری گرفته تا جادوی عطرها و حتی آشپزی سنتی. نینا برای زنها یه جور آکادمی خوشبختی رو انداخته بود، جایی که یه روانشناس حرفه‌ای میومد درباره اعتماد به نفس درس میداد، یک مربی مخصوص رقص بود که حرکات استریپ دنس یاد میداد و خود نینا که بخش اصلی رو به عهده داشت. حالا اون بخش اصلی چی بود؟ آموزش میداد که چطور زنها باید باهوش باشن، باید با اعتماد به نفس باشن و نباید خودشون رو دست کم بگیرن. نینا با اعتماد به نفس تمام به زنها یاد میداد که شماها خود کالایید، خود جنسید. باید بفهمید که مردم چقدر حاضرن برای شما هزینه کنن. باید بفهمید که کی شما رو میخواد و چطور باید خودتون رو عرضه کنید. میگفت که عشق یه جور مارکتینگه، جایی که زن باید بلد باشه بدرخشه. درسته که این مدل صحبت‌ها الان توی بخش روانشناسی زرد قرار میگیره و کاملا ضد چیزیه که فمینیست ها سالهاست دارن براش تلاش میکنن و ما در فمینیسم میگیم اتفاقا زن رو نباید به چشم کالا دید. اما خب اون زمان این حرفا خیلی نو بود و طرفدار پیدا کرده بود. بیش از 20 سال این بیزنس رونق داشت و زنها با لبخند از در این آموزشگاه بیرون می اومدن. نینا از این راه حسابی پول درآورده بود، ولی همه درآمدش هم از اونجا نبود. خب ما گفتیم زن زرنگی بود، پس پولاشو توی پروژه‌های مختلف سرمایه‌گذاری می‌کرد و درآمد نسبتاً ثابت و البته بالایی داشت. نینا متأهل هم بود. شوهرش میکائیل توی صنعت انرژی کار می‌کرد. حالا نمیدونم که تو شرکت برق بود، نفت بود، گاز بود یا تو پالایشگاهی بود، نمیدونم، هیچ جا اشاره نکرده بودن. اما وضع مالی شوهرش هم خوب بود. یک بچه هم داشتن که بر اثر یک تصادفی بچه‌ش جونش رو از دست داده بود و بعد از اون دیگه صاحب بچه نشده بودن. پس الان فقط و فقط این زن و شوهر بودن. ازدواجشون از اون ازدواجای موفق و واقعا محکم بود. همو خیلی دوست داشتن. ولی متاسفانه بعد از یه مدت میکائیل به شدت مریض میشه. نینا هم همه چیزو ول میکنه، کلا کارش و بیزنسش رو همه چیزو ول میکنه و تمام مدت فقط مراقب همسرش بود. میشه گفت تا آخرین لحظه هایی که همسرش زنده بود نینا کنارش بود و داشت ازش مراقبت میکرد. نینا امیدش رو از دست نداده بود. یه سره به شوهرش دلخوشی میداد، انرژی میداد، انگیزه میداد، میگفت با این بیماری مبارزه میکنی. اما خب متاسفانه شوهرش نتونست دووم بیاره، نتونست با بیماری مبارزه کنه و از دنیا میره. نینا بعد از مرگ همسرش دیگه سراغ کارش نرفت. اون دفتر همسریابیشو تعطیل کرد. تصمیم میگیره که باقی عمرش رو صرف خودش کنه، صرف چیزایی که دوست داشت همیشه تو زندگیش انجام بده، دوست داشت داشته باشه. پول زیادی هم تو حسابش داشت، مشکل مالی نداشت و میتونست هر کاری که میخواد بکنه. میره یک آپارتمان 4 خوابه زیبا و یک باغ حسابی مجهز، حالت باغ ویلا که اون هم خیلی بزرگ بود، اینا رو میگیره و توی اون باغ یک عالمه سبزی و میوه میکاره. نه برای بیزنس کردن یا حتی مصرف شخصی از سبزیجات و میوه ها، بلکه فقط برای دل خودش. در واقع نینا همیشه عاشق اون فضاها و گوشه‌های دنج بود، جایی که بهش حس آرامش بده، سرسبز باشه و الان خونش تبدیل شده بود به یکی از آرزوهاش. عشقش به این خونه ویلایی یا حالا باغ بسیار زیاد بود و تمام لحظه‌هاش پر شده بود از وقت گذروندن با گل و سبزی. با اینکه یه خدمتکار دائم داشت ولی خودش هم شخصاً به باغ میرسید چون اصلا دوست داشت این کارو. عاشق این بود که توی خاک دست ببره، گل بکاره، بذر بپاشه. 20 نوع گوجه کاشته بود، 10 مدل گل رز داشت و باغش یک نظم و ترتیب واقعا مثال زدنی داشت. هر سال کلی محصول در می آورد و چون براش این محصول ها خیلی زیاد بود معمولا بخش زیادیش رو بین دور و بریا و آشناهاش پخش می کرد. نینا زن اجتماعی بود، آدمای زیادی هم دور و بر خودش داشت، ولی اینکه واقعا یک نفری باشه که دوست نزدیکش باشه، دوست صمیمیش باشه، نه، دور و برش نبود. میدونید از اون آدمایی بود که خیلی آدم دور و برش میشناخت ولی با هیچ کسی صمیمی نبود تو زندگیش. اصلی ترین دلیلش هم این بودش که حالا سوای اینکه یه سری اخلاقای خاص داشت و یه ذره بد اخلاق بود، دلیل اصلیش این بود که نمیتونست به آدم‌ها راحت اعتماد کنه. چون یه زن تنها بود و خب وضع مالی خیلی خوبی هم داشت، به خودش این فکر رو میکرد که هر کسی میاد جلو داره به خاطر پول من میاد جلو، به خاطر موقعیتی که من دارم میاد جلو. برای همین اصلا نمیتونست با آدم‌ها خیلی صمیمی شه. و البته از حقم نگذریم، خیلی‌ها که می‌خواستن با نینا وارد دوستی، رفاقت یا رابطه عاشقانه شن فقط و فقط به خاطر پولش بود.
گفتیم پسرش که سالها پیش توی یک حادثه رانندگی جونش رو از دست داده بود. همسرش هم که چند وقتی بود بر اثر بیماری از دنیا رفته بود. فقط الان خودش مونده بود، اون خدمتکاری که همیشه توی خونش بود و سگ محبوبش. تا اینکه توی سال 2007 با زنی آشنا شد به اسم تاتیانا. تاتیانا قبلا استاد دانشگاه مهندسی و عمران بود، اما مثل خیلیای دیگه توی دهه 90 وقتی اوضاع اقتصادی روسیه خراب شد، شرکت‌ها یکی یکی تعطیل شدن، یه سری از آموزشگاه و دانشگاه‌ها تعطیل شدن، تصمیم گرفت که سلف ایمپلویی باشه. و خب این یعنی برای خودش کار کنه. اون موقع یه پدیده تازه توی روسیه در حال رشد بود، بازاریابی شبکه‌ای یا همون MLM که کاملش میشه مولتی لول مارکتینگ. یعنی یه سیستم فروش مستقیم، جایی که کالا از طریق فروشنده به خریدار میرسید بدون واسطه فروشگاه. فروشگاه باید نه تنها خودش جنس میفروخت، بلکه آدمای جدید هم جذب میکرد تا اونا هم بفروشن و خب از فروششون درصد بگیره. هرچی بیشتر زیر مجموعه بیشتر میشد، درآمد نفر بالاتر هم بیشتر بود. در واقع نسخه شیکتر و قانونی‌تر شرکت‌های هرمی. تو اون سالا خیلی وارد اینجور سیستما شده بودن و من یادمه تو ایرانم خیلی مد شده بود. گولد کوست. هر کیو میدیدی میخواست یه چیز بیاد بهت فرو کنه که بفروشی. آدمو پرزنت کنه. هر دوستی که خیلی وقت بود بهت زنگ نزده بود، وقتی شماره‌اش رو گوشی میدیدی مطمئن بودی که این میخواد تو رو پرزنت کنه. آره دقیقاً. فکر میکنم تو همون خط زمانیا بود که تو ایرانم مد شده بود. دقیقاً به قول مامان یه روز یه رفیق قدیمی که سالهاست ازش خبر نداری زنگ میزد بهت، مثلا 10 سال بود ازش بیخبر بودی، یهو جوری که انگار همین دیروز با هم در ارتباط بودین زنگ میزد سلام چطوری، چه خبر، ببین ما یه خونه خریدیم، یه ماشین خریدیم، داریم سفرهای دور دنیا میریم، نمیخوای تو هم این مدل درآمد رو امتحان کنی؟ نمیدونم واقعا یکی نبود بگه خب اگر این واسه تو جوابه چرا داری میای راهشو به بقیه هم نشون میدی. و خب میشه گفت نصف مردم در دنیا تو کشورهای مختلف با این سیستم درگیر شده بودن، یعنی فقط مختص حالا ایران یا روسیه نبود که البته بیشتری ها هم زود بریدن، زود ول کردن، چون دیدن هیچ سودی براشون نداره و بیشتر سود فقط داره به اونهایی که در رأس هرم هستن میرسه. ولی تاتیانا از اون معدود آدمایی بود که توش موند و موفقم شد، چون تاتیانا به عنوان یک فروشنده، به عنوان کسی که توی این سیستم‌های هرمی میرفت همه چی داشت، بیان قوی، قدرت قانع کردن و یک انرژی خاصی که باعث میشد بقیه رو مجبور میکرد بهش گوش بدن. تاتیانا استاد قانع کردن بود. تو مرحله اول بلد بود چطور توجه مشتری رو جلب کنه. توی مرحله بعد طرف وقتی خسته میشد و میخواست بیخیال خرید اون محصول شه، با یک مهارت خاصی دوباره انگیزش رو برمیگردون. خوب بلد بود ذهن آدم‌ها رو دستکاری کنه. پشت کارش فوق‌العاده بود، خستگی نمیشناخت و مدام دنبال جذب آدم‌های جدید میگشت. تاتیانا توی سوشال میدیا هم فعال بود و خیلی از مشتری‌ها رو از طریق اکانت‌های مختلفی که داشت پیدا می‌کرد. حتی یه چنل خیلی کوچیک توی یوتیوب داشت و تقریباً تمام محتوای اون چنل تبلیغات محصولات شرکتی بود که اون موقع براش کار میکرد. البته این رو هم باید بگم شرکتی که توش کار میکرد هیچ وقت ثابت نبود و هر چند وقت یه بار شرکتش رو عوض میکرد، ولی روش کارش همیشگی بود. با ذوق و انرژی مثلا میگفت ببینید چه صابونی رو من پیدا کردم، فقط کافیه بمالید رو صورتتون، از همون لحظه که میزنید میبینید چین و چروکای صورتتون غیب شدن. من به همه دوستام دادم از این صابون، همشون بار اول که استفاده کردن اومدن 5-6 تا دیگه هم ازم گرفتن. تاتیانا محصولات رو میپرستید جلوی مشتری ها و فرق هست بین تعریف کردن از یه چیزی و پرستیدن اون محصول. یعنی تاتیانا یه جوری از محصولات تعریف میکرد که انگار واقعا یه چیزیه که از یه دنیای دیگه اومده، یه سیاره دیگه اومده. همونطور که فرق هست بین دعوت کردن و فریب دادن یه نفر و یا پیشنهاد دادن یه چیز و غالب کردنش به یک نفر. تاتیانا و نینا نقطه های مشترک با هم زیاد داشتن. تاتیانا درست مثل نینا یک زن موفق، با پشتکار و باهوش بود. تفاوت کارشون این بود که نینا بلد بود برای آدمهای دیگه پارتنر پیدا کنه، تاتیانا بلد بود آدما رو بکشه تو اون شبکه‌ای که داشت کار میکرد. خیلی هم گزینشی بود، هر کسی رو جذب نمیکرد، هر کسی رو قبول نمیکرد. اونجوری نبود که حالا هر کی از راه میرسه بهش بگه بیا زیر مجموعه من و مثلا فلان محصول رو بفروش.
البته اگر روش کارشون اینجوری باشه نمیدونم، من هیچ وقت تو این چیزا نبودم، فقط از دوربریا دیدم و شنیدم. فقط اونایی رو میکشید زیر مجموعه خودش که توشون یک پتانسیل میدید. میگفت وقتمو برای آدمای بی انگیزه یا آدمایی که دنبال پول درآوردن نیستن نمیخوام هدر بدم. روش کارم اینجوری بود که تازه کارا رو قانع میکرد که یک پکیج اولیه از محصولات بخرن و بعد خودشون هم زیر مجموعه بسازن. یه ساختار زنجیره‌ای یا همون هرمی معروفی که حالا خیلیامون میدونیم. کسی که نفر جدید رو وارد میکرد میشد اسپانسر یا مربی اون فرد و از فروشش درصد میگرفت. مربی هم وظیفه داشت همه چی رو یادش بده، از نحوه ارائه محصولات گرفته تا جذب افراد جدید و پاسخ دادن به اعتراض مشتری‌ها. نکته جالب اینه که بیشتر فعالهای این سیستم زن بودن، چون مردم معتقد بودن خانم‌ها بیشتر مورد اعتمادن، خوش‌بر و روترن و اگر زنان به عنوان فروشنده برن جلو فروششون بیشتر میشه. آشنایی نینا و تاتیانا هم توی سال 2007 از همین راه شروع شد. وقتی که تاتیانا دعوتش کرد که وارد یکی از اون ساختارهای بازاریابی شبکه‌ای بشه. و فراموش نکنیم که اون زمان خیلی این چیزا مد بود. وضع مالی مردم خیلی خوب نبود، مردم دنبال یک امید تازه بودن، دنبال فرار از بیپولی و یک شب ره 100 ساله رو رفتن بودن. خیلی از آدمایی که اون موقع جذب همچین بازاریابی ها و مارکتینگ و چه میدونم کلا شرکت های هرمی میشدن، دنبال این بودن که واقعا از فقر فرار کنن. بعد خیلی حرف های سمی بهشون زده میشد. مثلا توی سمیناراشون میگفتن تو چون خودت نمیخوای الان وضع مالیت بده. سقف درآمد آدم‌ها نامحدوده، فقط باید خودت اراده کنی، فقط باید خودت همت کنی، خودت بخوای. حالا بیا با ما محصولات رو بفروش، پولدار میشی. باید به خودت باور داشته باشی و شعار خیلی قشنگیه، هرچند کاملا اومدم فوش بدم یادم افتاد که یوتیوب رو فوشا حساسه. چرت و پرته. شعار معروفشون هم این بود که سال دیگه همین موقع بنز زیر پاته. دوبار. خب obviously زنایی مثل نینا هم با خودشون این فکر رو میکردن که شاید این چیزا واقعا درسته و چه اشکالی داره، بذار من که وضع مالیم خوبه وضع مالیم بهتر شه، پول روی پول بیاد، چه اشکالی داره یک منبع درآمد اضافه پیدا کنم. بعد یه کاری هم بود که به نظر ضرری توش نداشت. طرف میگفت خونه پرش نمیتونم چیزی بفروشم دیگه ولی ضرر نداره. ولی یه نکته ظریف دیگه ای هم که میخوام بهش اشاره کنم این بود که توی این شرکت ها فقط محصول رو نمیفروختن، بلکه یه نوع لایف استایل هم به شما میفروختن یا حالا یاد میدادن. مراسمای بزرگ و پرزرق و برق برگزار میکردن، پر از شادی های مصنوعی، دست زدنهای الکی، موسیقی، تشویق، نور، یه جوری که آدما جوگیر شن. اونایی که بالا رتبه بودن با هیجان دست میزدن، لیدرها روی صحنه داستانای تکراری میگفتن، میگفتن من یه روزی هیچی نداشتم، حالا الان یهو میلیاردر شدم. میدونید چرا؟ چون باور کردم به این سیستم، چون به خودم باور کردم. شعارشون هم همیشه یکی بود. میگفتن که تو داری بد زندگی میکنی ولی میتونی عالی زندگی کنی. اگرم الان زندگیت خوشه، عالیه، میتونی فوق‌العاده باشی. فقط بیشتر اوردر بده، بیشتر آدم بیار و بیشتر به این سیستم باور داشته باش. لحن‌های شاد مصنوعی، کلمات از قبل حفظ شده‌ای که همشون فقط مثل توتی حفظ کرده بودن بیان جلوی بقیه بگن و ذهن آدم‌ها رو دستکاری کنن. و توی اون فضا مدام بهت القا می‌کردن که اگر موفق نشدی تقصیر خودته. چون یا نیومدی به ما جوین شی یا اینکه زود خسته شدی و بریدی. و نینا هم برعکس تاتیانا جزو اون آدم‌هایی بود که زود برید. علاقش خیلی زود از بین رفت، خیلی زود از اون سیستم کنار کشید. این در حالی بود که تاتیانا هنوز مونده بود و هنوز داشت این کار رو ادامه میداد. برای همین ارتباطشون مدتی قطع شد. اما بعد از مدتی دوباره دوستیشون با هم شروع شد. البته یک بازه زمانی طولانی بود، یعنی 12 سال بعد دوباره با هم دوست شدن. تاتیانا دوباره برمیگرده پیش نینا با همون شعارهای همیشگیش، با همون حرفایی که پر از انرژی بود، پر از شور و شوق بود. اصلا انگار نه انگار که این دو نفر مثلا 12 سال از هم بی‌خبرن. و رابطه رو با نینا اینجوری شروع کرد که ببین نینا، تو زندگیت الان خیلی خوبه، اوکی میدونم وضع مالیت خوبه، مشکل مالی تو زندگیت نداری، ولی تو میتونی واقعا عالی زندگی کنی. و یک پیشنهاد وسوسه انگیز داشت برای نینا، یه پروژه بی ضرر، بدون هیچ محصولی، بدون اجبار، که فقط به یک سرمایه گذاری کوچیک نیاز داشت. یه وعده برای ثروتمند شدن سریع و این بار دیگه صحبتی از این شرکت‌های هرمی نبود. این بار پای کریپتوکارنسی وسط بود. همون دنیای پرزرق و برق رمز ارزها. بعد
تاتیانا داشت نینا رو هول میکرد. گفت ببین باید سریع تصمیم بگیری، زمان کلید موفقیته، این پا اون پا کنی دیگه سود نمیکنی. و ما فراموش نکنیم که الان تو این خط زمانی نینا سنش بیشتر شده، بیزینس ازدواجش کاملا از بین رفته چون که دیگه دنیا عوض شده. الان دیگه اپلیکیشنایی مثلا تیندر جاشو گرفتن. دیگه کسی دنبال دفترهای همسریابی نمیره، مردم دنبال لایف استایل بهتر هستن، دنبال حرفهای زرد و جنسیت زده نیستن. اگرم میخوان وارد رابطه ایشن، دلشون میخواد خودشون اون شخص رو، اون رابطه رو انتخاب کنن و نه از طریق واسطه ها. و تاتیانا هم دقیقاً از همین تغییر فضا برای نقشه جدیدش استفاده کرد. نینا هم زنی مدرن و پیشرو بود و دلش نمیخواست از چیزهای جدیدی که توی دنیا اومده عقب بیفته. پس تصمیم گرفت وارد این پروژه کریپتوکارنسی شه. نکته عجیب ماجرا این بود که تاتیانا خودش پول نداشت و از نینا خواسته بود که برای ورودشون به کریپتوکارنسی پول بده. زنی که خودش رو کارآفرین با سابقه معرفی میکرد و توی تمام صفحه‌های مجازی شعار مینوشت که فقیر فقط کسیه که نمیخواد پولدار باشه. حالا اومده و از دوستش میخواد که پول بهش بده. نینا هم بدون تردید از اونجایی که به تاتیانا اعتماد داشت و دوستهای قدیمی بودن قبول کرد و حدود $3300 بهش قرض داد. و من عمدن دارم از کلمه دوست استفاده میکنم چون واقعا بینشون یه جور صمیمیت واقعی وجود داشت. درسته که از ابتدا به خاطر یک همکاری کاری با هم آشنا شدن ولی کم کم حس رفاقت بینشون شکل گرفت و باز درسته که یه مدتی بینشون گپ افتاده بود ولی باز همون صمیمیت بعد از شروع دوباره رابطه‌شون وجود داشت بینشون. این دو نفر همون دوست خوب و صمیمی صدا می‌زدن. خیلی هم خصوصیات اخلاقشون شبیه هم بود. نینا آدم خوش برخورد و با انرژی بود، خیلی اجتماعی بود، دوست داشت که روابط مختلف داشته باشه. تاتیانا هم خیلی پر انرژی بود و اون هم روابط عمومی خیلی گسترده داشت، همونطوری که اشاره کردیم، و با هم دوتاشون انگار روی یک موج سوار بودن، انگار با هم مسیر بودن. ولی همیشه یه حرف خوبی میزنن، میگن دوستی و پول رو نباید با هم قاطی کرد. و خب این حرف واقعا درسته، چون درست به خاطر همین پول رابطه‌شون اول ترک برداشت و بعد کامل شکست. نکته جالب اینه که اون پروژه کریپتوکارنسیشون شکست نخورده بود، برعکس سودم بهشون داده بود، سرمایه‌شون بالا رفته بود، سود کریپتوکارنسیشون حسابی رشد کرده بود. ولی وقتی نینا اومد و گفت که باید سهم من رو بدی، اون پولی رو که بهت قرض دادم و بهم برگردون، تاتیانا یه دفعه گفت کدوم پول؟ ما با همین کارو شروع کردیم. نینا جا میخوره، میگه یه لحظه صبر کن، اون پول کاملا مال من بود، من این پول رو گذاشتم برای سرمایه گذاری، پس سودش هم باید مال من باشه، وگرنه این عادلانه نیست. ولی تاتیانا میگفت که نه، ما با همین کار رو شروع کردیم و همه چیز باید بین ما 50-50 باشه. نینا یک حرفی میزد و من این حرفش رو واقعا قبول دارم. میگفت که عدالت به معنای برابری نیست. عدالت یعنی هر کسی به اندازه جایگاهی که داره، به اندازه لیاقتی که داره پاداش بگیره، به اندازه سرمایه‌ای که هر کس آورده باید همونقدر هم یه چیزی گیرش بیاد، و نه اینکه مثلا یه نفر سرمایه بیشتری بیاره یه نفر کمتر، بعد هر دوتاشون سود یکسان داشته باشن. در واقع تاتیانا میگفت همه چیز باید بین ما نصف باشه، ولی نینا میگفت نه، سرمایه رو من دادم پس سود بیشتری هم باید ببرم. و تو بیانست منطقی هم هست. زمانی توی یک بیزینسی همه چی باید 50-50 باشه که هر دو طرف به یک اندازه سرمایه آورده باشن. ولی خب تاتیانا اصلا این دیدگاه نینا رو قبول نداشت. خیلی با غرور به نینا میگه من 25 سال توی کار نتورکم، من همه چیزو درباره این ساختارها بلدم، من همه چیزو درباره بیزنس میدونم، برای همینم تونستیم زود پول در بیاریم و به سود برسیم. اگر با یکی دیگه این کار رو شروع می‌کردی، نه تنها سود نمی‌کردی بلکه ضرر هم می‌کردی، و اگر الان سود داریم به خاطر منه. اون پولم عدد خیلی خیلی بالایی نیست، ولی ببینید مسئله بینشون اصلاً پول نیست. بحثشون این بود که اون میگفت حق با منه، اون یکی میگفت نه حق با منه. و الان دیگه توی اون جایگاهی بودن که غرور، منطق و رفاقت همه با هم قاطی شده بودن. و نینا تا اون لحظه باور داشت که آدم‌ها بد نیستن، بلکه شرایط اونها رو بد می‌کنه. آدم‌ها همه خوبن. یک شرایط خاصی تو زندگی هر کس به وجود میاد که باعث میشه مثلا تغییر رفتار داشته باشه یا رفتارش بد باشه. اما اون روز تازه فهمید گاهی بعضی از آدم‌ها اصلا شرایط بدی هم ندارن و خودشون انتخاب میکنن که بد باشن. دوستی این دو نفر کمرنگ شد سر این موضوع و ما این دوستی رو بذاریم کنار تا اینکه برسیم به یک روز تابستونی. نینا اون تابستون طبق عادتش توی ویلای خودش بود و داشت کارهای روزمره‌شو انجام میداد.
مثل همیشه با خدمتکارش سوار ماشین شد تا برن خرید. وسط راه یه ماشین از پشت بهش بوق زد و راننده با دست اشاره کرد که حالتی که این کار مشکلی برای ماشینش پیش اومده. نینا ماشین رو نگه داشت، پیاده شد و دید بله واقعا یکی از چرخهای ماشینش پنچر شده. راننده یک آقایی بود حدود 50 خورده ساله. پیاده شد و بهش گفت که میخوایم بهت کمک کنم به خاطر اینکه لاستیک ماشین نینا پنچر شده بود. گفت من تعمیرکاری بلدم، در واقع من اصلا مکانیکم. نینا خیلی خوشحال شد، لبخند زد، گفت آره چقدر خوب، ممنون میشم کمک کنی. اون آقا کمکش میکنه، لاستیک ماشین رو عوض میکنه. بعد از اینکه کارش تموم شد خودش رو معرفی میکنه، میگه که من اسمم ویکتوره. یه ذره با هم گپ میزنن، میگه که من خیلی وقتا برای ماهیگیری میام این اطراف. نینا هم که خب میگه منم اینجا زندگی میکنم. ویکتور شمارهشو میده به نینا، میگه این شماره منه، اگر کاری داشتی بهم زنگ بزن و تعارف نکن، خجالت نکش، من میام، اگر کاری داشتی حتما با کمال میل انجام میدم. نینا ازش تشکر میکنه و خدافظی میکنه و میره. چند هفته بزنیم جلو تا اینکه سر یک موضوعی که نمیدونیم چیه ولی حالا یک مشکلی پیش اومده بود، نینا خدمتکارش رو اخراج میکنه. بینشون یک دعوای شدیدی به وجود اومده بود ولی حالا نمیدونیم سر چی. الان خونه به اون بزرگی خالی مونده. نینا تنهاه، هیچ دوست صمیمی نداره که پیشش رفت و آمد کنه، هیچ پارتنری نداره و خب سخته دیگه یک آدم توی خونه به اون بزرگ تنها زندگی کنه. یکی از روزایی که داشت با سگش توی اون محله قدم میزد، دوباره چشش میخوره به همون آقایی که چند هفته پیش ملاقات کرده بود، لاستیک ماشینش رو درست کرده بود، ویکتور خیلی خوشحال میشه وقتی نینا رو میبینه، میاد جلو، لبخند میزنه، میگه ای چه تصادف خوبی، ما دوباره همو دیدیم. و به نینا میگه که چرا اصلا زنگ نزدی به من شماره‌مو دادم بهت، یعنی تو این چند هفته هیچ کاری با ما نداشتی که زنگ نزدی. نینا میخنده، یه ذره با خجالت میگه آخه نمیخواستم مزاحمتون شم. ویکتور هم میگه مزاحمت چیه، من همیشه خوشحال میشم بتونم بهت کمک کنم. بیشتر با هم گپ میزنن و ویکتور به نینا میگه که من فقط مکانیک نیستم و حالت کارهای هندی هم بلدم، کارهای خونه هم بلدم، کارهای باغبونی بلدم، برقکاری بلدم، کلا هر کاری توی خونه‌ت داری میتونی رو من حساب کنی. نینا هم با خودش میگه که بدکی نیست یه کمکی ازش بگیرم، چون خیلی ساله که شوهرم از دنیا رفته و من خودم هم آدمی نیستم که کارهای اینجوری فنی رو توی خونه بلد باشم انجام بدم. خب خوبه که حالا ویکتور بیاد یه سری از کارهایی که خیلی وقت مونده و انجام نشده رو تموم کنه، اوکی کنه، فیکس کنه. واسه همین دیگه خجالتو میذاره کنار و به ویکتور میگه که آره مثلا چند تا کار توی ویلا هست که باید انجام بدی و ویکتور هم میگه با کمال میل چرا که نه. و از اون روز به بعد رفت و آمد این دو نفر با هم شروع میشه. ویکتور اول برای کارهای کوچیک میومد مثل تعمیرات، ولی بعد دیگه حضورش بزرگتر شد، بیشتر شد تو زندگی نینا و خب نینا هم داشت کم کم به حضور ویکتور عادت میکرد. از بعد از مرگ همسرش یک حس تنهایی همیشه باش مونده بود و خب با هیچ کس هم وارد رابطه نشده بود و الان اون حس داره کمتر میشه. ویکتور هم مرد خوش صحبتی بود، شوخ طبع بود، به سلایق و علایق نینا احترام میذاشت، مؤدب بود و خوب بلد بود که با نینا باید چطوری برخورد کنه، چطوری رفتار کنه و نینا هم این حس رو داشت میگرفت که بعد از سالها دوباره یک نفر وارد زندگی شده و داره بهش توجه میکنه. خب الان دیگه ویکتور مدام توی خونه نینا رفت و آمد داره، همیشه با ابزار میومد، هر چیزی که لازم بود رو تعمیر میکرد، درست میکرد، انجام میداد. و یه چیزی که خیلی مهمه میخوام بهش توجه کنید، تفاوت سنی این دو نفره. ویکتور و نینا 20 سال با هم اختلاف سنی داشتن. ویکتور 20 سال از نینا جوان‌تر بود و توی یک تعمیرگاه ماشین کار میکرد، ولی وقتهای آزادش رو معمولا کنار نینا میگذرون. بالکن خونه نینا رو رنگ کرد، خریداش رو انجام میداد، هر موقع نینا لازم داشت با ماشین میبردش اینور اونور. اختلاف سنیشون به چشم میومد ولی خب هر دوتاشون تنها بودن. ویکتور طلاق گرفته بود و تنها بود عین نینا، هیچ زن یا مرد دیگه‌ای توی زندگیش به عنوان پارتنر نبود. البته اونطوری هم نبود که همه کارها رو مجانی برای نینا انجام بده و نینا بابت کارهایی که ویکتور میکرد بهش پول میداد. حتی بهش پیشنهاد میده که این پارکینگ خونه من بلا استفاده مونده و اگر که دلت میخواد تو میتونی از این فضا استفاده کنی، چون من که به دردم نمیخوره، به درد تو بیشتر میخوره که تعمیرکارم هستی. اما نه مجانی و قرار بود ماهی حدود $60 ویکتور اجاره بده به نینا بابت گرفتن این فضا و پارکینگ. نینا خیلی براش دو تا 4 تا کردن مهم بود و توی یکی از مصاحبه‌های قدیمیش که من داشتم نگاه می‌کردم یک حرفی میزنه، میگه که من از مردای خسیس متنفرم، از اون مردایی که سر کوچیک‌ترین خرج کردن و دست و دلشون میلرزه. مرد باید وقتی از یک زنی خوشش میاد سخاوتمند باشه، دست و دل باز باشه،
حالا چه از نظر عاطفی، چه از نظر فیزیکی و یا حتی از نظر مالی. و نینا کاملا مطمئن بود که ویکتور ازش خوشش اومده. خود نینا هم بعدش نیامده بود از ویکتور. اصلی ترین دلیلش هم اینه که حضور ویکتور توی خونش باعث شده بود اون سکوتی که سالها توی خونش بود از بین بره. الان بین این دو نفر کاملا یک اعتماد بزرگی به وجود اومده. ویکتور دیگه شده محرم اسرار نینا، همه دیتیلز زندگی نینا رو میدونه، تمام خریداشو براش انجام میده، کارهاش رو میکنه، از همه اپوینتمنتاش خبر داشت، حتی توی کارهای باغ خیلی کمکش میکرد. بعد این رو هم فراموش نکنیم نینا فقط یک خدمتکار داشت که اون خدمتکار رو هم اخراج شده بود، یعنی اخراجش کرده بود، با هم بحثشون شده بود و واقعا به یک آدم کمکی، به کسی که بتونه کارا رو انجام بده نیاز داشت تو زندگیش. اما همچنان با وجود اینکه ویکتور توی زندگیش بود، نینا تنها بود، چون که خب ویکتور هم 24/7 نبود اونجا دیگه. یه وقتا میومد یه سری کارا رو میکرد دوباره میرفت. تو این خط زمانی هم آدمایی که توی زندگی نینا موندن خیلی انگشت شمارن. همین چند نفری هم که مونده بودن کسایی بودن که یا هنوز نینا باهاشون دعوا نکرده بود یا هنوز با هم قهر نکرده بودن. درست همون روزایی که داشت به حضور ویکتور توی زندگیش عادت میکرد، یه اتفاق تلخی میفته. سگ مورد علاقه‌اش که بچهش بود، که عضوی از خانواده‌اش بود، از دنیا میره. خیلی عزیزم. بعد خیلی هم بد از دنیا میره، بر اساس یک تصادف جونش رو از دست میده. و این اتفاق درست قبل از سال نو افتاده بود. اون سال نو برای نینا خیلی بد بود. جشن سال نو براش هیچ معنایی نداشت و همش پر از غم و دلتنگی و ناراحتی بود. و اگر ویکتور توی زندگیش نبود، فکر کنم واقعا افسردگی میگرفت، چون وضعیت روحی نینا خیلی بد بود. تا اینکه برسیم به 3 مارچ سال 2023. اون روز نینا میره به یک سالن زیبایی، در واقع ویکتور میرسونتش به یک سالن زیبایی. یه ساختمون خیلی بزرگ تجاری اداری بود که اتفاقا نینا قبلا اون مرکز همسریابیشو که درست کرده بودم تو همون ساختمون بود. بعد این آرایشگاهی بود که نینا از قدیم همش اونجا میرفت. خیلی به اون سالن میرفت، خیلی از خدماتشون استفاده میکرد. و یکی از دلایلی که نینا خیلی اون سالن رو دوست داشت، چون هم بخش زیبایی داشت هم اسپا. اون روز هم مثل همیشه قرار بود بره اون سالن، یه دونه از اون پکیجای روتینای لاکچری همیشگیشون رو استفاده کنه و برگرده. مثل تو بوده، اسپا دوست داشته. آره خیلی، منو ول کن فقط برم اینجور جاها. چند ساعت بعد دوربین امنیتی پارکینگ نشون میده که نینا از سالن میاد بیرون. خیلی اوکی، خیلی سر حال، ظاهرش مثل همون زنی بود که همیشه دوست داشت بدرخشه. یه پالتوی سفید خیلی خوش دوخت پوشیده بود، کلاه سفید گذاشته بود، چکمه های سفید شیک پاش بود و ماشینش رو کنار همون سالن پارک کرده بود، یک مرسیدس بنز آلبالویی. دوربین های امنیتی نشون دادن که فقط چند ثانیه بعد یه مردی اومد، در سمت شاگرد رو باز کرد و پرید داخل ماشین. بعد ماشین از پارکینگ خارج شد، رفت توی خیابون اصلی. چند تا دوربین دیگه هم ضبط کردن که این بنز نینا داره تو مسیر اصلی حرکت میکنه، اما بعد از چند دقیقه از جاده شلوغ خارج میشه و وارد یه مسیر خلوت میشه. 5 روز میگذره، میرسیم به 8 مارچ که روز جهانی زنه. نینا نه به کسی تبریک گفت، نه هیچ پیامی رو جواب داد. نینایی که همیشه عادت داشت روز جهانی زن رو جشن بگیره با زنهای دیگه‌ای که تو دور و برش بودن و میشناختشون. حتی پیام‌های تبریکی که بقیه براش فرستاده بودن رو سین نکرده بود. یکی از دوستاش خیلی نگران میشه و میره دم خونه نینا، ولی نه اون خونه ویلایش، اون آپارتمانی که داشت. یه یادداشت مینویسه، براش میندازه لای در، اما خب هیچ جوابی نمیگیره. چند روز دوباره میگذره، دوستش خیلی نگران بود و تصمیم میگیره که بره به ویلاش سر بزنه. میگه شاید خب چند وقت با آپارتمانش سر نزده و تو ویلاش داره زندگی میکنه. میره به ویلاش هم سر میزنه، اما متوجه میشه نینا تو ویلاش هم حضور نداره. این دوستش خیلی نگران میشه و میره پیش پلیس، گزارش مفقودی نینا رو بهشون میده. و ما الان چندمیم؟ 11 مارچ. پلیس بلافاصله شروع میکنه به بررسی اطرافیان نینا، اما هیچ دشمن یا آدم مشکوکی توی زندگیش پیدا نمیکنه. هیچ نشونه‌ای هم از درگیری نمیبینه. هیچ بدهی هم نینا به کسی نداشت که مثلا پلیس بگه اوکی نینا به کسی بدهکار بوده، طرف اومده پولشو بگیره، نینا نداده و اون آدم زده نینا رو کشته. پلیس خیلی زود میفهمه که نینا با اینکه زن رک و گاهی عصبی بود، اما به هیچ آدمی بدهکاری مالی نداشت و از نظر مالی هم کاملا زنی بود که تامین بود. اصلا مشکلی نداشت که بخواد از کسی قرض بگیره. پلیس
پلیس همزمان شروع میکنه به جمع کردن تمام فیلم‌های دوربینای مداربسته از اطراف سالن زیبایی و مسیرهایی که ماشین نینا ممکن بود از اونجاها رد شده باشه. در واقع پلیس‌ها از چند روز قبل از مفقودی نینا تمام ویدیوهای ممکن رو جمع کردن، ویدیوهایی از جاهایی که نینا رفته بود توی خیابون‌های مختلف، تا اینکه بالاخره به همون فیلمی رسیدن که نینا از سالن میومد بیرون و بعد از اون دیگه هیچ ویدیویی ازش توی CCTV ها وجود نداشت. پلیس میره با کارکن‌های سالن صحبت کنه و اونا میگن که اون روز نینا حالش خیلی خوب بود، خیلی نرمال بود، لبخند به لب داشت، از خدمات سالن راضی بود و خوشحال و راضی با رضایت از در سالن زد بیرون. روحیش خیلی خوب بود و ما هیچ چیز مشکوکی تو نینا ندیدیم، حتی هیچ تماس مشکوکی باهاش گرفته نشده بود. خب الان فقط یک چیز، در واقع یک نفر توی ویدیوها مشکوکه، همون یک مردی که اومد در ماشین نینا رو وا کرد و نشسته بود توی ماشین نینا، همونی که تصویرش توی CCTV ها ثبت شده بود. اما یک مشکلی وجود داشت، کیفیت این ویدیوها خیلی پایین بود. کار میکنن؟ با خودشون میگن که شاید نینا این آدم رو میشناخته، پس میرن رد تماسهای اخیرش رو در میارن و بین همه شماره هایی که تو اون چند وقت اخیر با نینا تماس گرفته بودن یا نینا باهاشون تماس گرفته بود، یک شماره از همه بیشتر مشکوک بود. یک شماره بود که تقریبا هر روز به نینا زنگ زده بود یا نینا بهش زنگ زده بود. پس این دو نفر همو میشناختن. اسم این مرد مشخص شد و اون آدم ویکتر بود، اما نه اون ویکتری که نینا میشناختش، یک مردی که خیلی گوگلیه، میاد کاراشو انجام میده، مهربونه. ویکتری با گذشته دارک و واقعا سنگین. ویکتر 2 سابقه کیفری داشت. یکیش برای دزدی، یه بار تلاش کرده بود ماشین یه نفر دیگر رو بدزده و خب دستگیر شده بود. دومی اما خیلی سنگین تر بود. 10 سال پیش باعث تصادف مرگبار شده بود. پشت فرمون بود، چراغ قرمز رو با سرعت رد کرده بود، مستقیم خورده بود به یه خودروی دیگه، راننده زنده مونده بود، اما دختری که کنار راننده نشسته بود در جا توی اون تصادف جونش رو از دست داده بود. پلیس سری میره سراغ ویکتر رو توی محل کارش توی همون تعمیرگاه دستگیر کردن و این اتفاق توی 13 مارچ افتاد. یعنی الان حدوداً 10 روزه که از ناپدید شدن نینا گذشته. ویکتر خیلی گیج شده بود، مدام میگفت قضیه چیه، داستان چیه و توی بازداشتگاه موقع بازجویی حرفاش یه سره با هم قاطی میشد. ساعتها پشت میز نشسته بود و فقط یه سری جمله رو تکرار میکرد. هی میگفت که آره من نینا رو میشناسم ولی نمیدونم الان کجاست. تو همین زمان بعضی دیگه از نیروهای پلیس داشتن خودروی شخصیشو زیر و رو میکردن. ویکتر یه ور معمولی داشت که با پول کمی خریده بودش. توی ماشینش یه کوله پیدا کردن. کوله رو برمی‌دارن، میارن تو اتاق بازجویی، بهش میگن تو از نینا خبر نداری نه؟ میگه نه. کوله رو باز میکنن و چیزای داخل کوله رو بهش نشون میدن. توی کوله پاسپورت نینا و کلیدهای ماشینش، بنزش بود. اتفاقاً بنز نینا رو هم پیدا میکنن. ماشینش کنار یه مجتمع مسکونی پارک شده بود، در حالی که روی دنده و صندلی‌هاش پر از خون بود. پلیسا فهمیدن اون روز دلیل این که ویکتر رفته بود نینا رو ببینه $70 بودش که به نینا بدهکار بود. گفتیم که نینا پارکینگش رو قرض داده بود بهش و ویکتر باید ماهی حدود $60-70 میداد و ویکتر اون اجاره رو نداده بود به نینا، بدهکار بود، زمانش گذشته بود و 28 فوریه با هم قرار گذاشته بودن که همو ببینن و ویکتر راجع به این پول با نینا صحبت کنه، حالا یا پول رو بهش بده یا مثلا یه ذره بتونه برای خودش زمان بخره. اما بحثشون شده، نینا بهش فحش داده و بهش گفته که تو یک آدم بی پولی. اینو باید بدونید که این کلمه از سمت نینا خیلی رایجه. خیلی پیش می اومد که به آدم‌ها این حرف رو میزد. یعنی اصلا یه حالتی بود که آدمای دور و برش وقتی این جمله یا این کلمه رو از دهن نینا میشنیدن براشون عادی بود، میدونستن نینا اینجوری شوخی میکنه یا این تیکه کلام نیناه. ویکتر به پلیسا میگه که من بهش پولشو دادم ولی بعد از اینکه بدهیمو پرداخت کردم دوباره شروع کرد بهم گفت تو بی پولی، حتی نمیتونی کمترین مبالغ رو برای خودت سیو کنی، بیورزه‌ای و من به جوش اومدم. نینا منو تحقیر کرد، بعد بهم حمله فیزیکی کرد و شروع کرد به کتک زدن منم مجبور شدم از خودم دفاع کنم. به عنوان دفاع توی کولم یه آچار بود، آچار رو برداشتم و باهاش به سر نینا ضربه زدم. واقعیت تعداد ضربه ها رو اصلا یادم نیست، اما نینا مقاومت میکرد. آچار از دستم لیز خورد، پرت شد زمین و من به یک سلاح دیگه نیاز داشتم. یهو یادم افتاد چند روز قبل که داشتم ماشین نینا رو تعمیر میکردم پایین در یه پیچ‌گوشتی گذاشته بودم. بعد اون پیچ‌گوشتی رو برداشتم و با اون شروع کردم از خودم دفاع کردن. ولی باور کنید همه چیز توی یک حالت خشم آنی و لحظه‌ای اتفاق افتاد.
ویکتور میگه بعد از اینکه به نینا چندین ضربه زده، جسدش رو از روی صندلی برده صندلی‌های عقب، خودش پشت فرمون نشسته، از شهر خارج شده. وقتی به بیرون شهر رسید متوجه شده که نینا هیچ نشونه‌ای از زندگی و حیات نداره. میگه که قتل ناگهانی بود، برنامه‌ریزی قبلی نشده بود، ولی با خودم فکر کردم حالا که نینا مرده چرا ازش دزدی نکنم. برای همین مدارک، کارت‌های بانکی، کلید خونه، کلید گاف صندوق و گوشی موبایل نینا رو از کیفش میدزده و برمیداره. گوشی نینا رو خاموش میکنه، بعد برمیگرده شهر و ماشینش رو کنار یک سوپرمارکت پارک میکنه و این در حالیه که هنوز جسد نینا توی ماشینه. ماشین رو رها میکنه، خودش با اتوبوس برمیگرده میره خونه نینا، وارد آپارتمانش میشه، گاف صندوقش رو باز میکنه و هر چی داخلش بود رو برمیداره. نینا حدود 33,000 دلار نقد داخل گاف صندوقش داشت. یه چند تا هم سند بانکی داشت که اونا رو هم برمیداره. 2 روز بعد ویکتور گوشی نینا رو روشن کرد تا شاید بتونه یه سری از رمزای دیگه‌اش رو به دست بیاره، اما نمیتونه. برای همین بیخیال میشه و گوشیشو پرت میکنه توی رودخونه. برسیم به 7 مارس که 4 یا 5 روز از قتل گذشته. مجدد میره سراغ ماشین نینا، جسد رو از داخلش برمیداره، منتقل میکنه به ماشین خودش. حدود 750 کیلومتر رانندگی میکنه، میرسه به یک منطقه دیگه. یه فضای بازی بود، یه جنگل مانندی بود. اونجا توقف میکنه، جسد نینا رو هم ماشین میاره بیرون، میبره توی اون جنگل، بنزین میریزه روش و آتیشش میزنه. درسته که ویکتور داره به همه چیز اعتراف میکنه، ولی مامورا این مدلی بودن که حرفا و توضیحات ویکتور خیلی از هر لحاظ عجیب و غیر منطقیه. مثلا اینکه چرا وقتی صبح نینا رو به سالن زیبایی برده بود پولشو بهش نداد؟ چرا حتی بعد از اینکه نینا از سالن بیرون اومد بهش پولشو نداد؟ چون وقتی آدم به یه نفر بدهکار باشه، همون دقیقه اول که طرفو میبینه بدهیش رو بهش میده. چون ویکتور گفتش که من نینا رو دیدم و پولو بهش دادم، یعنی من بدهیمو باهاش صاف کردم، اما دوباره بعد از اینکه من بدهیمو صاف کردم نینا شروع کرد سر من داد زدن و توهین کردن و فحش دادن. و یه چیز خیلی مهم دیگه، ما گفتیم نینا از اون سالن آرایشی که اومده بود بیرون ماساژ گرفته بود و الان خیلی ریلکس بود، خیلی حالش خوب بود. چرا باید در حالی که یک روز خیلی خوبی رو گذرونده، ماساژ گرفته، حالش خوب بوده، سر یک مردی که تازه با هم اوکی بودن و نینا دوستش داشته اینجوری عصبانی شه، اونم به خاطر 60-70 دلار، چرا باید بهش حمله کنه؟ چرا باید بهش فحش بده یهو؟ بعد اصلا چرا باید یک کلمه بی پول انقدر ویکتور رو عصبانی کنه؟ کلمه‌ای که طبق شهادت اطرافیان نینا خیلی وقتا از این کلمه به عنوان شوخی استفاده می‌کرد، مثلا تیکه مینداخت به بقیه به شوخی. این رو هم از ویکتور میپرسن و ویکتور میگه که با شنیدن این کلمه از دهن نینا من جوش آوردم. بحثمون شد و نینا این بحث رو ادامه داد، هی زیر لب بهم فحش میداد، حالا معلوم نیست از روی ترس یا خشم به من حمله کرد. و ویکتور داره میگه با مشت هایی که هنوز بوی بادی لوشن میداد، هنوز ماساژ اویل روش بود، به من حمله کرده و من رو زده. داره میگه نینا توی یه جای خلوت به منی که ازش جوونترم، به من مرد جوون، به منی که قویتر از اونم از نظر فیزیکی، فقط به خاطر 60-70 دلاری که تازه ویکتور میگه بهش پس دادم حمله کرده. خب این اصلا منطقی نیست. بعد از اون طرف میگه من وقتی نینا بهم حمله کرد داشتم فقط از خودم دفاع میکردم. و موضوع اینه، یک زن 67 ساله مگه چقدر میتونه مشت‌های قوی داشته باشه در برابر یه همچین مردی که ویکتور مجبور باشه اینجوری از خودش دفاع کنه، مجبور باشه یه آچار برداره، مجبور باشه پیشگوشتی برداره و نه یک بار بلکه بارها و بارها به سر نینا ضربه بزنه. و این سوالها فقط ذهن ما رو درگیر نکرده بود، ذهن پلیس ها رو هم درگیر کرده بود و اونا هم داشتن یه سری این چیزا رو با خودشون بررسی می‌کردن و از ویکتور می‌پرسیدن. کلاً به داستان ویکتور خیلی شک کرده بودن. توی این که ویکتور نینا رو به قتل رسونده شکی نداشتن، چون خب به جز ویکتور کس دیگه‌ای دور برای نینا دیده نشده بود. اما یه جاهایی از داستان ویکتور مشکل داشت و جور در نمیومد با عقل. پلیس میدونست که ویکتور داره دروغ میگه. اون چیزی که داره تعریف میکنه حقیقت نیست. هر آنچه هست این قتل به خاطر دفاع شخصی نبوده. ولی خب ویکتور حرف دیگه ای نمیزد. میگن خیلی خوب اوکی باشه، ما خودمون تحقیقاتمون رو ادامه میدیم. میرن تماسهای ویکتور رو بررسی میکنن و متوجه میشن ویکتور فقط با نینا در ارتباط نبوده و یک شماره دیگه ای هم توی تماسهاش توی روابطش وجود داشته و شماره یک زنی بوده. به اون زن خیلی زنگ میزده، اون زن هم به ویکتور خیلی زنگ میزده و اون زن اسمش تاتیانا بود.
مامورا از ویکتور پرسیدن این زنه کیه که انقدر بهش زنگ زدی، اونم به تو این همه زنگ زده، چه نسبتی با هم دارید؟ حتی بهش این پیشنهادو میدن که ببین اگر توی تحقیقات همکاری کنی مجازاتت سبکتر میشه ها. ویکتور بعد از چند ساعت سکوت یا بازی درآوردن بالاخره اعتراف میکنه و میگه که من تنها نبودم. میگه که تابستون سال 2022 وقتی برای بار اول نینا رو دیدم اصلا اتفاقی نبود. حتی پنچر شدن لاستیک ماشین نینا هم اتفاقی نبود و در واقع خود ویکتور لاستیک ماشینش رو پنچر کرده بود. میگه که اون موقع همه چی طبق نقشه تاتیانا بود. اون بود که گفت چیکار کنم چیکار نکنم و مشخص شد که بین ویکتور و تاتیانا رابطه نزدیک و صمیمی وجود داشته. ویکتور قبلاً بعد از جدایی از همسرش یک کسب و کار ساختمونی راه انداخته بود که شکست خورده بود و می‌خواست یک شروع دوباره‌ای داشته باشه، اما برای این شروع دوباره پول نیاز داشت. واسه همین از تاتیانا $6600 قرض میگیره. اما اون پروژه‌اش هم مثل خیلی از پروژه‌های دیگه‌ای که تو زندگی شروع کرده بود و همش به بنبست خورده بود شکست می‌خوره. پولاش از بین میره، بیکار میشه و بعد از اون شروع میکنه به عنوان تعمیرکار توی تعمیرگاه ماشین کار کردن. مامورا ازش میپرسن چرا نینا رو کشتی؟ و جواب میده من نینا رو نکشتم چون منو تحقیر کرده بود. من نینا رو کشتم چون تاتیانا بهم گفته بود که باید این کارو انجام بدم. ما الان رسیدیم به می 2023. مامورا با حکم تفتیش رفتن سراغ تاتیانا. تاتیانا در خونه رو که باز کرد شاک شد. اصلا انتظار نداشت مامورهای پلیس رو ببینه. نفس میزد. گفت وای چیکار میکنید؟ شوهرم مریضه. موضوع چیه؟ چی دارید میگید؟ چرا دنبال من اومدید؟ ماجرا رو بهش میگن و میگه که نه من نینا رو بیشتر از 2 ساله که ندیدم. وقتی ازش میپرسن ویکتور رو میشناسی میگه آره ویکتور رو میشناسم ولی چه ربطی به نینا داره؟ بهش میگن ببین تو به قتل متهمی. بعد همسر تاتیانا هم بسیار بیمار بود. خیلی تعجب میکنه. میگه چی؟ زن من؟ غیر ممکنه. تاتیانا اصلا اهل همچین کارایی نیست، اما پلیس همون روز هر دوشون رو بازداشت کرد. البته پلیس بعد از چند ساعت شوهر تاتیانا رو آزاد کرد، ولی خب اون موقع نمیدونستن دیگه و باید همه رو دستگیر میکردن چون به خیالشون شاید شوهر تاتیانا هم توی این نقشه دست داشت. ولی بعد از چند ساعت تحقیق میفهمن که نه، شوهرش واقعا از همه بی خبر بوده و آزادش میکنن. مامورا از ویکتور خواستن که توضیح بده که چرا تاتیانا به تو پول قرض داده و اصلا چه رابطه‌ای با هم داشتید. اولش ویکتور تفره میره و میگه که من به تاتیانا پول بدهکار بودم، اما چون نقد نداشتم قرار بود زمینای منو بفروشه و پولش رو برای خودش برداره تا بدهیم صاف شه. مامورا بهش میگن کدوم زمینا؟ مرد تو گور نداری کفن داشته باش. اون زمینا که مال تو نیست، اون زمینا مال تاتیاناست. و ویکتور همون لحظه کنترلش رو از دست میده، میزنه زیر گریه، عصبانی میشه، شروع میکنه یه ذره فحش دادن به تاتیانا و خاندانش و بعد همه چیز رو دوباره از اول تعریف میکنه. میگه که من یه زمین کوچیکی داشتم و از تاتیانا پول قرض گرفته بودم، ولی خب پول نقد نداشتم به تاتیانا بدم. بهش پیشنهاد دادم که بیا به جای پول نقدی که من به تو بدهکارم این زمین من مال تو. در واقع این زمین رو بفروش که پولش رو با هم تقسیم کنیم، تو بدهی تو بردار، بقیه‌اشو من میذارم تو جیب خودم. اما تاتیانا بهش گفت ببین من حوصله فروختن زمین و این بازی ها رو ندارم. بدهی تو میخوای به من صاف کنی، پول نقد نداری، اوکی. یه کاری که من میگم و باید برام انجام بدی. باید یه خدمت خاص برام بکنی. میگه که برو به نینا نزدیک شو، اعتمادش رو جلب کن و یاد بگیر که چطوری سیستم امنیتی خونش کار میکنه، محل گاف صندوقش کجاست، پسورداش چیه. تاتیانا تمام اطلاعات لازم رو هم به این آدم داده بود. آدرس خونه نینا رو بهش میده، عادتهاش رو براش تعریف میکنه، جاهایی که میرفت خرید میکرد یا رفت و آمد میکرد رو میگه، مسیر همیشگی پیاده روی با سگش رو میگه، everything. و اینجوری میشه که ویکتور وارد زندگی نینا میشه، میتونه دلش رو به دست بیاره و فقط حدود 4 ماه بعد از آشناییشون مثل دوست صمیمی و قدیمی به خونش رفت و آمدش آغاز میشه. حتی تونسته بود پسورد سیستم امنیتی نینا رو یاد بگیره و فهمیده بود که نینا گاف صندوقش رو کجا میذاره. نقشه اولیه تاتیانا فقط سرقت از نینا بود، اما بعد از یه مدت نقشش دارکتر میشه. یه جا به ویکتور گفته بود که من از این پیرزن خسته شدم و همونجا بود که نقشه دزدی تبدیل میشه به نقشه قتل. نینا قبل از اینکه به قتل برسه از تاتیانا شکایت کرده بود چون هیچ وقت اون پولی که قرض داده بود، یعنی اون حدود $3300 رو پس نگرفته بود. ولی پلیس گفت چون هیچ رسیدی وجود نداره ما نمیتونیم کاری کنیم و شکایتش به جایی نرسید.
بعد از اون نینا شروع کرد به فرستادن پیام‌های توهین‌آمیز برای تاتیانا و حتی خیلی وقتا زیر پستاش توی شبکه‌های اجتماعی کامنت‌های تند و تحقیرآمیز می‌ذاشت. با لحن طعنه‌آمیز سعی می‌کرد تاتیانا رو اذیت کنه چون احساس می‌کرد ازش سوء استفاده شده. نمی‌خوام روش برخورد نینا رو تایید کنم، ولی فقط می‌خوام ریمایند کنم که نینا کسی بود که این وسط پولش خورده شده بود. اونم نه توسط یک غریبه رندم، بلکه توسط یکی از دوستای بسیار مورد اعتمادش که اومده بود گفته بود بیا با هم سرمایه گذاری کنیم، سودش رو به دست بیاریم، اما هیچ وقت این بدهی رو برنگردونده بود. واقعیت هیچ کس نفهمیده که چرا تاتیانا که خودش یک بار با کریپتوکارنسی پول خوبی به جیب زده بود نمیخواست بدهی که به نینا داشت رو بهش برگردونه و صاف کنه. خیلی ساده میتونست این بدهی رو بده، خیلی ساده میتونست قضیه رو تموم کنه، ولی خب ترجیح داد به جای پس دادن این بدهی نینا رو از سر راهش برداره. و این خیلی عجیبه چون تاتیانا وضع مالیش بد نبود که بگیم نمیتونه 3000 خورده دلار رو برگردونه. و چیز عجیب تر اینه که خودش حدود 6000 خورده دلار به ویکتور قرض داده بود. اونم نه به یک آدم قابل اعتماد، بلکه به یک مردی که نه سواد بیزنس داشت، نه سابقه خوبی کلا توی بیزنس کردن، نه اخلاق درست و تازه 2 سابقه کیفری هم داشت. خب نتیجهش چی شد؟ اون پول از بین رفت. اون سرمایه‌ای که داده بود به ویکتور کاملا به باد رفت. یعنی نکته جالبش اینه پول به یکی دیگه قرض میده که یارو گن بزنه تو پولش، ولی به نینا که واقعا حقش بوده بدهیش رو برنگردونده بود. خب تاتیانا خیلی ناراحت شده بود از اینکه پولش به باد رفته و یه جورایی از ویکتور متنفر شده بود، ولی ویکتور چیزی نداشت که بهش بده. همونجا با خودش یه تصمیمی گرفت. گفت اگر من نمیتونم این 6000 خورده دلارم رو داشته باشم، بذار از ویکتور یه جور دیگه ای استفاده کنم و یکی از کسایی که خیلی ازش بدم میاد رو از سر راهم حذف کنم، یعنی نینا. اول نقشه ساده تری میریزه. قرار بود که نینا رو با دارو از پا در بیاره. برای همین رفت سراغ یک دوست قدیمی، یه دکتری بود، یه کلینیک ترک اعتیاد داشت. شوهر تاتیانا قبلا توی اون کلینیک بستری شده بود و از اون موقع با این دکتر رفیق شده بودن. آخرای سال 2022 به اون دکتر زنگ میزنه، میگه که من یه داروی آرام بخش برای شوهرم میخوام. اون دکترم از روی آشنایی قدیمی که داشتن و اینکه میدونست همسر تاتیانا بیماره، یه شیشه دارو و یک سرنگ بهش داد بدون اینکه حتی بیمار رو ببینه. و بله، یه دکتر باید خیلی بی‌مسئولیت باشه که همچین کاری بکنه. اما long story short اون دارو قوی نبود، چون وقتی ویکتور این مایه رو توی چای نینا ریخت، نینا فقط حالش بد شد ولی از دنیا نرفت. خب این نقشه جواب نداد. تاتیانا دوباره سراغ اون دکتر رفت و گفت که ببین من به یه داروی قوی تر نیاز دارم. دکتر این بار مشکوک شد اما نمیخواست مستقیم بگه نه من نمیخوام بهت دارویی بدم، برای اینکه نه سیخ بسوزه نه کباب، نه تاتیانا رو ناراحت کنه و نه بهش دارویی داده باشه، یه نقشه زیرکانه میکشه. به جای داروی واقعی آرام بخش و قوی تر، چای گیاهی چینی میریزه توی سرنگ. میگه که بیا فقط نصف میلی لیتر حالا مثلا به همسرت از این دارو بده، بیشترش باعث ایست قلبی میشه. تاتیانا اون سرنگو داد به ویکتور تا یواشکی بریزه توی نوشیدنی یا غذاهای نینا. ویکتور همین کارو میکنه، ولی خب اون سم نبود، خطرناک نبود، فقط یه چای گیاهی بود. هیچ اتفاق خاصی نیفتاد. شاید نینا فقط یه ذره دل درد گرفته بود. تاتیانا کاملا از ویکتور قطع امید میکنه اینجا و فقط یک جمله میگه ببین هر کاری که خودت میخوای بکنی بکن، فقط دیگه نمیخوام این زن روی کره زمین باشه. بعد رسید به روز 3 مارچ، روزی که ویکتور نینا رو به قتل میرسونه. بعد ویکتور زنگ میزنه بهش میگه که نینا دیگه نفس نمیکشه. خیلی سرد و بی احساس همین حرف رو به تاتیانا میزنه. بعدش هم در کمال وقاحت پولها و دلارهایی که نینا توی گاف صندوقش داشت رو برمی‌داره، میبره تا با تاتیانا تقسیم کنن. و توجه کنید چند بار تاتیانا تلاش کرده بود که نینا رو به قتل برسونه و موفق نشده بود. چقدر نقششون احمقانه بوده. خیلی تاتیانا اصلا خیلی زیاد به ویکتور اعتماد کرده بود، چون ویکتور نه قاتل حرفه‌ای بود نه حتی عقل درست حسابی داشتش. یعنی این آدم حتی توی بیزینسش هم موفق نبود. حالا یک قتل رو تو به این آدم سپردی. سوتی های ویکتور رو فقط میخوام بهتون بگم، بزرگترین سوتیش همین بود که توی اون پارکینگ پر CCTV بود و این آدم اصلا توجه نکرده بود که اینجا دوربینه و داره صورت من رو میگیره. دوربین ها ضبط کرده بودن لحظه‌ای که این آدم
وارد ماشین نینا شده. بعد به طرز احمقانه‌ای جسد رو 750 کیلومتر برده دورتر، ولی ماشین نینا رو همون اطراف در حالی که پر خون بود ول کرده. حتی این ماشین رو تمیز نکرده. یعنی وقتی پلیس ماشین نینا رو پیدا کردن، درشو که وا کردن دیدن پر خونه. و تمام مدت کلیدها و مدارک شخصی نینا رو داشت تو اون کوله پشتیه با خودش این ور اون ور میگردوند. این آدم اصلا انگار نه عقل درست حسابی داشت، نه هیچ نقشه‌ای کشیده بود. احتمالاً اصلا پادکست جنایی هم گوش نمیداده. نه اصلا حتی یک بار هم تو عمرش گوش نداده بود. ویکتور یک آدمی بود که همیشه تو زندگیش تو هر چیزی شکست خورده بود. توی زندگی عشقی شکست خورده بود، تو تجارت بارها شکست خورده بود و الان هم باز تو نقشه قتلی که یکی دیگه بهش سفارش قتل داده شکست خورده. از اون ور تاتیانا که میدونست دوست سابقش گم شده و خبر مفقودیش همه جا پخش شده بود، انگار نه انگار خیلی راحت مثل همیشه توی فیسبوک پست میذاشت. پستاش همه پر بود از شعارهای عجیب راجع به اقتصاد و کریپتو. انگار نه انگار که اصلا خبری از دوستش نیست. بعدم درست توی 8 مارچ تاتیانا یک عکس از خودش آپلود میکنه در حالی که توی رستوران بود و داشت مشروب میخورد. و سوال اینجاست، آیا تاتیانا واقعا داشت مرگ نینا رو جشن میگرفت؟ شاید بله، شایدم نه. تاتیانا یه ترکیب عجیب از تضادها بود. از یه طرف آدمی مصمم، جاه طلب و مغرور بود. از اون طرف پر از خشم، افسردگی و ابسشن نسبت به پول و قدرت بود. یک شخصیتی تقریباً دوگانه. سرشار از حسادت هم بوده. آره خیلی، چون نتونست اصلا عبور کنه از اون اتفاقی که افتاده، از اینکه حالا سر یه پولی چندین ماه پیش این دو نفر با هم دعواشون شده. حالتی بود که من فقط یه دعوای ساده رو نمیتونم قبول کنم و من باید رو بکشم. خب گفتیم تاتیانا از همون اول همه چیزو انکار کرد توی اتاق بازجویی. گفتش من بیگناهم، من 2 سال نینا رو ندیدم. حاضر نشد هیچ اعترافی بکنه و هر سوالی که ازش میپرسیدن یک سره میگفت که نمیدونم، من در جریان نیستم. بعد جالبه وقتی رسانه ها تیتر زدن زن سفارش دهنده قتل بهش برخورد و میخواست از رسانه ها شکایت کنه. حتی شکایتش رو برای دادستانی هم فرستاد، ولی دادستانی این مدلی بود که چی دارن راستشو میگن، خب تو واقعا قتل سفارش دادی به یه نفر. در طول بازجویی‌ها شوهرش واقعا حالش بد بود و انقدر این موضوع که همسرش سفارش قتل دوستش رو به یه مرد دیگه داده بود براش سخت بود که تا پرونده به دادگاه برسه بیماریش بدتر شد و فوت میکنه و از دنیا میره. دادگاه ویکتور توی ماه می 2023 برگزار شد. اتهاماش سنگین بودن: سفارش قتل، ورود غیرقانونی به خونه، سرقت. و دادگاهاشو براتون خلاصه کنم، حکمی که بهش میدن چقدره؟ دیگه نباید تعجب کنید دیگه، پرونده روسیه است. یعنی من از همون اول که لوکیشن روسیه رو گفتم باید حساب اینجاشو میکردید که حکم ها میخواد خیلی هرس‌درار باشه. فکر میکنی چقدر بهش حکم دادن؟ 12 سال. دقیق گفت، درست گفت، 13 سال، 1 ساله. آره 13 سال بهش حکم دادن. من پرام ریخت. ولی 13 سال زندان با شرایط سخت. حالا داستان این شرایط سخت چیه؟ توی روسیه 2 نوع زندان وجود داره. یه سری زندان ها با شرایط نرمالن، یه سریاشون با شرایط سختن. البته روسیه و یه سری کشورهای دیگه، یعنی فقط روسیه اینجوری نیست. شرایط عادی یعنی زندانی ها میتونن امکانات محدود داشته باشن. مثلا میگم دسترسی به باشگاه داشته باشن، ورزش کنن، تلفن بزنن، نمیدونم کار کنن، پول در بیارن. اگر یه جایی چیزی هست که چیزای مختلف، اجناس مختلف توی زندان میفروشه، مثلا با پولی که درآوردن جنس بخرن. ملاقاتی داشته باشن، وقت آزاد بیشتری داشته باشن، همون وقت هواخوری فکر میکنم بهش میگن. اما زندان‌هایی با شرایط سخت هیچ کدوم از اینا رو نداره. خیلی سختگیرانه تره. کنترل توی این زندان‌ها خیلی بیشتره، آزادیشون کمتره، تنبیه‌هاشون بدتر، بیشتر تو انفرادی میافتن. کلاً محیط خیلی خشن‌تره و البته زندانی‌های خیلی بدجوری داخل اون زندان‌ها هستن. یعنی همسلولی‌هاشون هم ممکنه خطرناک‌تر باشن. 5 ماه بعد یعنی اکتبر نوبت تاتیانا رسید. خودش درخواست داد که میخواد دادگاهاش با هیئت منصفه باشه و با هیئت منصفه محاکمه شه. خیلی هم اعتماد به نفس داشت وقتی وارد دادگاه شد. یک اعتماد به نفس عجیبی. تاتیانا اعتماد به نفس زیادش از اونجایی میومد که مطمئن بود تبرئه میشه. ولی بعد از تموم شدن دادگاهاش هیئت منصفه بدون ذره تردید گفتن مجرمه و هیچ دلیلی برای تخفیف توی مجازاتش وجود نداره.
به تاتیانا چقدر حکم دادن؟ 15 سال زندان، ولی با شرایط عادی. وقتی که قاضی داشت حکم تاتیانا رو میخون، تاتیانا فقط داشت لبخند میزد. بعد نه لبخند قشنگ و زیبا، لبخندی که بیشتر شبیه تمسخر بود. حتی بعد از اینکه حکمش رو میخونن به رسانه ها میگه ناراحت نباشید، همچین مملکتی داریم دیگه. بدون مدرک، بدون منطق، هر چی که بخوان همونو میچسبونن به آدم. همه چی هم داره طبق قانون خودشون پیش میره. بعد یه حرف خیلی عجیب دیگه ای میزنه. شروع میکنه درباره پول صحبت کردن، با طعنه زدن، با یه لحن سرد. میگه که پول درست و صادقانه به دست آوردن خیلی کند و خسته کننده است. این مدل پول درآوردن‌ها برای آدمای ساده و قدیمیه. پول واقعی پولیه که سریع به دست بیاد. امروز سرمایه گذاری میکنی، فرداش 10 برابر در میاری. چند بار باید بهتون بگم آدمای پولدار وقتی سر کار نیستن پول در میارن، نه وقتی دارن جون میکنن. حالا تو برو زندان فعلا، بعداً راجع به نحوه صحیح پول درآوردن با هم صحبت میکنه. البته اگر بعد از زندانهای روسیه چیزی ازش باقی بمونه. حرفاش یه ترکیب عجیبی بود از طمع و غرور. انگار هنوزم خودش رو یه برنده میدید. آدمی که دنیای یه زن دیگر رو نابود کرد، ولی هنوز فکر میکرد همه چیز فقط یه بازیه و اون چون تونسته یه شبه پولای نینا رو بالا بکشه، برنده این بازی شده. گفتیم که نینا زنی بود با وضع مالی خوب. ارزش دارایی‌هاش یه چیز هولوش 440,000 دلار میشد و این مبلغ شاید توی کشورهای مثلا اروپایی، آمریکا یا کانادا خیلی زیاد نباشه، ولی توی روسیه واقعا سرمایه زیادیه. یعنی تو روسیه سرمایه‌ای که نینا داره یه جوریه مثل یک زنی که انگار چند میلیون دلار سرمایه داشته باشه. و خب حالا که نینا از دنیا رفته، هیچ وارثی نداره، پسرش هم از دنیا رفته، همسرش هم از دنیا رفته، این 440,000 دلار میرسه به خواهرهاش. و نکته واقعا نمیدونم عجیب اینه که این خواهرها همونایی بودن که چندین و چند سال بود با نینا در ارتباط نبودن و با هم قهر بودن و الان داراییاش رسیده به همون خواهرهاییش که دوست نداشت هیچ وقت ببینتشون. مثل روال همیشگی بیایید چند لحظه قبل از تموم کردن کل داستان امروز راجع به قربانیمون صحبت کنیم. نینا زنی بود که سالها تنها مونده بود چون به آدمها اعتماد نداشت، اما در نهایت درست همون جایی گیر افتاد که ازش میترسید. با آدمی اعتماد کرد که نقاب مهربونی زده بود، اما درونش پر از تاریکی بود. نینا برای خیلی از زنها سمبل قدرت، استقلال و اعتماد به نفس بود. زنی که همیشه کنترل همه چی رو تو دست داشت، ولی گاهی حتی قوی ترین آدم‌ها هم ممکنه لحظه چشمشون رو ببندن، غفلت کنن و مسیر زندگیشون همون لحظه برای همیشه عوض میشه. یادش زنده و گرامی. مرسی که تا اینجا من همراه بودید. اگر حوصله گاسیپ های 2 نفره، دیگه گاسیپ تنهایی نداریم، حالا اگه میخواید برید خود دانید، ولی اگر حوصله گاسیپ ها رو ندارید حداقل سابسکرایب که بکنید اگه تا الان نکردید. عزیزم. چون وقتی دکمه سابسکرایب رو میزنید من خیلی خوشحال میشم. باور کنید چشام اینجوری قلب ازش میاد بیرون. یادتون باشه حتما راجع به پرونده برام کامنت بذارید، چون من تمام کامنت ها رو میخونم، حتی اگر فرصت پیدا نکنم به همشون پاسخ بدم. میدونید چی جالبه تو پروندهش؟ نینا ادعا میکرد که من آدم شناسم، من آدما رو میشناسم. اصلا میگفتش آدما برای من مثل کتابم، من شخصیتشون رو ورق میزنم میخونم. و چطوری بود که نفهمید ویکتور با نقشه اومده جلو؟ با خودش این فکر رو نکرد یک مردی که سنش نصف منه، یا حالا نصفم نه ولی 20 سال با من اختلاف سنی داره، چرا اینجوری یهو با من صمیمی شده؟ بعد داشتم به یه چیز دیگه هم فکر میکردم. تاتیانا و نینا از خیلی جهات شبیه هم بودن. هر دوشون باهوش بودن، موفق بودن، تونسته بودن بیزنس های خوبی رو درست کنن، اوکی کنن. وضع مالیشون خوب بود و البته هر دوشون هم به شدت لجباز بودن. میشه گفت هر دوشون تو زندگیشون یه مدل فلسفه رو داشتن. خیلی سرد و خودخواه بودن. با این تفاوت که تاتیانا حد و مرزی نداشت توی این سرد رفتار کردن، توی این خودخواه بودنش. هر دوشون زنایی بودن که اصول داشتن تو زندگیشون، یه سری قواعد خاصی داشتن، یه لایف استایل خاصی داشتن و اصول داشتن خیلی خوبه تو زندگی. اما اصول بدون تفکر، بدون خرد، فقط دردسر همراه داره. من داره انگشتام مورمور میشه، منتظرم که زودتر این پرونده آپلود بشه، بود تو هم برم کامنت بذارم. خودش میشینه تو پرونده هم خودش هم کامنت میذاره. آره ولی واقعا ماما
پرونده‌ای نیست از دست نده. بعد مامان روحیه بسیار لطیفی داره، بسیار لطیف و حساس و شکننده است که اصلا مثل من نیست. من وحشیم، من گاز میگیرم. بعد با این روحیه حساس و لطیفش میشینه پرونده های جنایی رو میبینه. بعد شما پرونده های جنایی که ما تو این چنل کاور کردیم رو همه رو دیدید. معمولا من سراغ پرونده های معمولی نمیرم، سراغ پرونده هایی میرم که یه داستان عجیبی داشته باشه. خب معمولا هم پرونده هایی که داستان عجیب دارن قتلش توش خیلی قتل خشنیه. به علاوه اینکه مثلا پرونده هایی که مخصوص بچه‌هاست هم خیلی مامانو اذیت میکنه. بعد بهش میگم مامان پرونده شماره فلانو نبین، اوکی؟ چون میدونم میشینه میبینه، گریه میکنه، قصه میخوره، فرداش با سردرد از خواب پا میشه، چشاش باد میکنه از گریه. برای همین من بهش میسپارم، میگم مامان فلان پرونده رو نبین، خیلی خشنه، خیلی دارکه. بعد میبینم داره نگاش میکنه، میبینم برام کامنت گذاشته. نمیتونم اصلا وقتی بهم میگه اون پرونده رو نبین، اصلا یه احساسی دارم که باید بودم برم همونو ببینم. نه خب میدونم ناراحت میشی اگه اونو ببینی، واسه همین بهت میگم. نمیدونم دیگه. ببین از ابتدای خلقت آدم از هرچی من کردن میدوه میره سراغش. و یکی دیگه هم این که خب دلم میخواد پرونده‌ای که همه میبینن و منم ببینم. عقب نیافتی. آره. میدونی قسمت مورد علاقه من کدومه؟ اون قسمتی که در مورد قربانی‌ها صحبت میکنی، یاد بوده آخر. آره، اون یاد بوده آخر و یه جورایی بلا استثنا من تو اکثر مواقع چشام پر اشک میشه. عزیزم یادم میفته که اگر هم اینا رو فراموش کرده باشن، حداقل تو چنل تو یاد اینا همیشه باقی میمونه. و این خیلی برای من جالبه و ارزشمنده که یه نفر توی این کار ترو کرایم، کار ساختن پرونده جنایی، بیشتر تمرکزش روی قاتلین نیست، روی اون قتلی که اتفاق افتاده نیست، روی اون قربانیه که بولد نشه اسم قاتل، فقط بولد بشه همه اسم اون قاتل رو یادشون باشه. دقیقاً. این خیلی حرکت قشنگیه به نظر من و این قسمت رو خیلی دوست دارم و در ضمن اون قسمت آخر پرونده‌ام خیلی دوست دارم، اون قسمتی که گاسیپ تایم همینا رو دوست داره. یعنی خیلی برام عجیبه که میگی اونایی که تا الان مثلا با ما بودن و بقیه‌شو دوست ندارن، مگه میشه کسی بقیه‌شو دوست نداشته باشه؟ آره اتفاقا بچه‌ها زیاد مینویسن، خیلی کامنت میذارن ما اصلا پرونده رو میبینیم که تموم شه گاسیباتو گوش کنیم بشوره ببره. دقیقاً همون حس خوبو توی پرونده ها، مخصوصا بعد از این همه قتل و جنایت و حالا مثلا حیوان آزاری، کودک کشی، اینا همین حرفای قشنگی که میزنی، که هایی که وسطش میندازی، اوی من عاشق اینا، خیلی خوشم میاد، یعنی دوست دارم اونا رو بشنوم. یا مثلا جاهایی که از قاتلا حرست میگیره یه چیزایی بهشون میگی. خیلی من جلو خودمو میگیرم. ببینین من خیلی چیزا رو حذف میکنم تو ادیت، خیلی چیزا رو، یعنی یه جوری فوش میدم منم نمیشه اینو آپلود کنم، خدا وکیلی با حذف میشه، ولی حداقل حرفمو زدم. آره دقیقاً یه جاهایی از پرونده‌تو میبینم پیش خودم میگم الان ریتا اینو گفته ولی حذفش کرده چون میشناسمش. آره نمیشه آدم جلو خودش رو بگیره، ولی تازه این چیزی که میبینید میگم بعد از یک فیلتر زیادی رد شده، من هیت میذارم رو بعضی از قاتلا. حالا اینم بهتون بگم دیگه مامان اومده، میخوام کمتر کار کنم، البته سعی میکنم روال پرونده ها رو همون جوری، یعنی چجوری بگم، وقفه نیافته تو آپلود کردنشون، ولی خب یه پرونده طولانی انتخاب کرده بودم، یه قاتل سریالیه که خیلی وقت بود میخواستم برم سراغش، بعد میخواستم این روزها کاورش کنم، البته هنوز ریسرچش تموم نشده ولی مثلا گذاشته بودم جز پرونده های اول، ولی پشیمون شدم چون مامان اومده، بعد اون خیلی طولانیه، هم ریسرچش طول میکشه هنوز مونده، هم کلا کاور کردنش، یعنی جز پرونده هایی که فکر میکنم من باید تو 2 تا پارت 2 روز کاور کنم و حالا بعد من بچسبونم شما تو 1 پارت ببینید. آره این روزا همونجوری که اول پرونده گفتم در باسن من عروسیه، خیلی خوشحالم، میخوام کمتر یه ذره توی کلا کار کردن و اینا باشم، احتمال زیاد توی 1-2 تا ویدیوی بعدی هم که حالا مامان هست با هم ریکورد بکنیم، اگه البته دوست داشته باشی بیای. نمیدونم راحت بودی امروز؟ آره دوست داشتی بیای. پس ویدیوی بعدی هم با مامان میاد. ریاکشن مخاطبات چجوری؟ مخاطبا دوست دارن. الان من
میدونم دیگه، الان میخوام بیان کامنت بذارن نمیدونم تو مادرشی، میگن دیگه تو اینستاگرام گفتن یک سره به من میگن تو مادرشی. نه ولی گذشته از شوخی، میدونم بچه‌ها دوست دارم مطمئنم. احتمالاً ویدیو بعدی هم با مامان بیام. بعد اینو توجه کردید یا نه من نمیدونم، حواستون بوده ما ست کردیم با هم. مثلا نگاه همه چی، گوشواره ها یکی، تاپمون یکی، کت یکی، شلوار یکی. فقط من دیگه دقیق شلوارک مثل مامان نداشتم، شلوار یه دونه داشتم پوشیدم، کمرش داشت خفم میکرد. احساس کردم من تا آخر کیس اگه اون پام باشه کبود شدم. دیگه عوضش کردم گفتم شلوار جیم بپوشم. آره ولی مچی شدیم. لاکمونم نزدیک به همه، رنگ همه شبیه، البته مال مامان قرمز آب نباتیه، بعد ناخونکار من لاک این رنگی نداشت دیگه، من قرمز ساده زدم. این دیگه نزدیک ترین مچی بود که میتونستیم با هم بکنیم. روژامونم قرمز زدیم جفتمون. آفرین، روژامونم قرمز. برای اینکه من الان خیلی گشنمه، مامان قیمه درست کرده، پوش تو کل خونه را افتاده، میخوایم بریم غذا بخوریم. اینقدر خوشحالم مامان اومده. میدونید دیگه من چقدر شیکموام، یعنی فقط داره همینجا غذا برام درست میکنه، عین گاو دارم میخورم. دور از جون، نوش جونت بشه. ما بریم غذا، به زودی با یه پرونده دیگه میام سراغتون. فعلا شعار معروفشون این بود که وای صدام شبیه خروس. های داره بگو. نینا هم زن مدرن و پیشرو بود، میروید پیش نینا هم وای حالا همش خندمون میگه، شم جمع نمیشه. ای بابا. مال دولت باید خورد، چاپید قاپید. هم دلم میخواد یه مشور میدارم، مال دولت باید چاپید قاپید. خندمون رو جمع کنیم. نه چرا خندم میگیره؟ خب نه نداره هیچی. سلام قربونت برم، تو نمیتونی امروز تو دوربین بیفتی. هی به من نگاه میکنه میگه چرا جای من نشستی؟ جولی ماما منو بیبخش، معذرت میخوام. جا تو قرض بده دیگه، مهمون داری؟ داره میگه نه نمیخوام. نینا با ویلا. ویلا با ویلا. حالا که ما نینا با ویلا داریم. چرا من میگم دلحالیش. دلل جبلل. خنده منم خورخوری شد. خوک قورت دادی. خوک درونت داشت میخندی. خوکش زد بیرون. به خراحت. سعی میکنه جلو خنده‌شو بگیره. دادگاه ویکتور آب میقولی. نوشه جون.